بسم الله الرحمن الرحیم. سرخط خبرها. تایید 12 پروژه زیربنایی در آخرین نشست کمیسیون اقتصادی کشور. مسترد یک محموله 25.1 تنی بی‌کیفیت توسط اداره معیار و کیفیت در بندر ابونصر فراهی. و طرح 14 ماده ایران برای پایان جنگ با آمریکا. به نام خدا، سلام، وقت شما بخیر بینندگان گرامی. به خبرهای امروز از اداره تحقیقاتی و نشراتی عروج خوش آمدید. امروز یکشنبه 13 ماه سور سال روان خورشیدی است. اکنون توجه کنید به مشروع خبرها. کمیسیون اقتصادی در آخرین نشست خود 12 پروژه زیربنایی را تایید کرده و به ادارات مربوطه هدایت داده تا آنها را تطبیق کنند. به گفته معاونیت اقتصادی، بخش قابل توجهی از این پروژه ها به توسعه شبکه برق اختصاص دارد، از جمله انتقال برق وارداتی به پکتیکا، تکمیل پروژه انتقال برق از غزنی، انتقال برق از بند کجکی و سب استیشن کندهار به سب استیشن ترینکورت و گسترش لین‌های انتقال برق به ولایت‌های هرات و فراه و نیمروز. همچنین برق رسانی به قلوردوی 215 عزم و مناطق روستایی از جمله قریه‌های مرکز ولایت سرپل، ولسوالی‌های پشتونکوت، فاریاب و گرشک هلمند نیز در این پروژه ها گنجانده شده است. در کنار آن پروژه‌های مانند فعالسازی و افزایش ظرفیت شفاخانه 350 بستری عین‌المومن در کندهار، اعمار مسجد جامع بزرگ در نیمروز و تمدید خط آهن تورغنده هرات و اندخوی شبرغان مزار شریف نیز شامل این پروژه ها میباشند. ادامه خبرها. اداره معیار و کیفیت یک محموله 25.1 تنی ایزوگام بی کیفیت را از بندر شیخ ابونصر فراهی ولایت فراه دوباره به کشور صادر کننده آن مسترد کرده است. این اداره تاکید کرده که به هیچ گونه مواد غیر معیاری اجازه ورود به کشور داده نخواهد شد. این در حالی است که تاکنون چندین محموله تجاری بی کیفیت دیگر نیز از مرزهای کشور مسترد شده است. محمد اشرف حقشناس سخنگوی وزارت فواید عامه میگوید که شاهراه بدخشان تخار در نتیجه سرازیر شدن سیلاب‌ها در 15 ساحه به روی ترافیک مسدود شده است. به گفته وی، تیم‌های عملیاتی برای پاکسازی ساحات آسیب دیده در محل حضور دارند و روند بازگشایی مسیر جریان دارد. همچنین از شهروندان خواسته شده است تا از زمان باز شدن کامل شهرها از سفر در این مسیر خودداری کرده و با مسئولان همکاری کنند. در خبر آخرم، خبرگزاری تسنیم گزارش داده که ایران از طریق واسطه پاکستانی طرح 14 ماده پایان جنگ را با آمریکا ارائه کرده است. بر اساس گزارش در این طرح موضوعات کلیدی از جمله تضمین عدم تجاوز نظامی، خروج نیروهای آمریکایی از پیرامون ایران، رفع محاصره دریایی، آزادسازی دارایی‌های مسدود شده ایران، پرداخت غرامت، پایان جنگ در همه جبهه‌ها از جمله لبنان و لغو تحریم‌ها مطرح شده است. همزمان دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا اعلام کرده که به زودی طرحی را که ایران ارسال کرده است بررسی خواهد کرد. بینندگان گرامی، این بود خبرهای امروز که تقدیمتان شده. از توجه و همراهی شما جهان سپاس. تا بعد، خدا نگهدار.